دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. قلبم شروع کرد به تندتر زدن. ماشین که جلوی در خونه بابک وایساد، نفس عمیقی کشیدم و گفتم این پسر چی از جون من میخواد؟ در حالی که در ماشین رو باز میکرد تا پیاده بشیم گفت همون چیزی که دخترموش از جون من میخواد. اینو گفت و از راننده خواست تا همینجا منتظر بمونه و با سر اشاره کرد که منم تو ماشین بشینم. دلم میخواست پیاده بشم و باهاش برم و یه تفنگم بندازم تو صورت بابک، ولی نه تنم توان جنگ و جدال داشت، نه روحم کشش ضربه. مرام رفت و من خیره شدم به در خونه‌ای که تمام بدبختیام از همونجا شروع شده بود و البته از حرص و طمع خودم. تمام مدتی که مرامون تو بود به خاطر یه تلخ اون روز فکر کردم. به بابک، به رفیقاش، به حال زارم و غرور و قلب شکستم، به ابراهیم و تعقیب و تهدیدش، به مامان. آخ مامان، لعنت به من که با ندونم کاری از دستش دادم. لعنت به من که حرص و طمعم نسبت به پول باعث شد عزیزمو بسپارم به خاک و خودم به خاک سیاه بشینم. حالتون خوبه خانوم؟ نفهمیدم که این اشکای لعنتی که تمومیم نداشتن ریخته بود رو گونم و به حقیق افتاده بودم که باعث شده بود راننده تاکسی که مرد مسنی بود سرچرخونده و با نگرانی نگام کنه. تون با روسری اشکامو پاک کردم و گفتم بله ممنونم. به ساعت مچیم نگاه کردم. نیم ساعت از رفتن مرام میگفت دلهره امون منو بریده بود و دلم عجیب گواه بد میداد. واسه همین از ماشین پیاده شدم و بدون معطلی زنگ خونه رو فشار دادم. در فلزی بزرگ رو که با تیکه بلندی باز شده بود هل دادم. هیچ کسی از پشت آیفون نپرسید کیه و چی کار داری و همین باعث شد که بیشتر از قبل مضطرب بشم. اما اون لحظه تعلل کردن و مضطرب شدن نبود. باید میرفتم داخل. واسه همین در رو هل دادم و وارد شدم. اما با ورودم به حیاط اون خونه نفرت عین خون تو رگام جوشید. خاطرات اون روز نحس عین فیلم از جلوی چشمم رد می‌شدن. اون ایوون کذایی که بابک پرتم کرد بیرون و من سکندری خوردم روش. صدای داد و هوار مرام که به گوشم خورد، جای این که بترسم نفس آسوده‌ای کشیدم. همین که سالم و زنده بود و میتونه سربده بکشه واسم بس بود. گفتم دست از سرش بردار. من میخوامش. میفهمی؟ ارغوان مال منه. به خدا اگه نخواستم بیشتر از این حرفای مرامو بشنوم. من نشنیده دل باخته بودم بهش و اگه خبردار میشدم چی تو دلش میگذره حسابم با کرام الکاتبین بود. دسته در رو پایین کشیدم و وارد سالن شدم. باهاش که چشم تو چشم شدم ساکت شد. یقه پیرهن بابک تو دستش بود و صورتش از هر سرخ. از دیدنم جوری تعجب کرده بود که انگار اصلا متوجه در زدنم نشده بود. چند لحظه با تعجب نگام کرد و وقتی تونست خودش رو جمع و جور کنه با حرص بابک رو هل داد. مگه نگفتم تو ماشین بشین؟ مظلومانه گفتم خب نگرانت شدم. حرفم تموم نشده صدای قهقه زدن بابک رو شنیدم. خدا خوب در و تخته رو با هم جور کرده. حیف از نازی که دلش پیش توی بیلیاقت گیر کرده. حیف که عشق عاشقی چشمش رو کور کرده. وگرنه میذاشتم بیفتی تو دام این دختره و اونقدری ازت بکنه و ببره تا بفهمی این گره گوریا چه کارن. مرام خواست حمله کنه سمتش، اما من وحشت زده رفتم سمتش و بازوشو چنگ زدم. مرام خواهش میکنم ولش کن، به خدا ارزش نداره. به خاطر من. نمیدونم از حرفم شوکه شده بود یا دستی که بازوشو چنگ زده بود، ولی جوری مات و مبهوت نگام کرد که پاک فراموشش شد کجاییم و چرا. بابک دوباره قهقه زد. وای خدای من پسر، انگار تو رو چیز خورت کرده. نکنه یادت رفته همین چند روز پیش تو همین خونه رسواش کردم. فقط کاش زمانیم کشوندمت اینجا که وقتی تو تختم تو بغلم خوابیده بود واسه چندر قاسپول میدیدیش. شاید اون وقت عقلت سر جاش میومد. مرام هنوزم نگاهش به من بود که با این حرف بابک حس کردم جون از تنم رفت. وحشت زده نگاهمو از بابک گرفتم و سر دادم روی مرام. مرامی که از همون روز اول همه چیزش با به دلم بود، ولی چشم تشنه پولم نذاش بهش دل ببازم. سوار تاکسی که شدیم مرام لبخند به لب داشت، اما تمام وجود من لبریز از عذاب وجدان بود. عذاب وجدان از این همه اعتمادی که مرام بعد از اون اتفاق بهم داشت. حس می‌کردم وظیفه دارم جبران کنم تمام این محبت‌ها و احترامای بی‌دریغی که در حقم کرده بود. حس می‌کردم اگه عاشقش بشم و قبولش کنم جبران میشه اون نگاه‌های حقارت انگیزی که بابک بهش انداخت.
حسم اون لحظه همینقدر عجیب و گنگ بود. نمیفهمیدم دقیقاً چه حسی سراسر وجودم رو گرفته. کسی هم نبود که راه درست و پیش پام بذاره و خودم هم تو شرایطی نبودم که تصمیم درست بگیرم. مرام به راننده گفت بره مرکز شهر. من هنوز اما تو فکر بودم. گاهی به مرام فکر می‌کردم و گاهی به نازی، دختر خوشگل دانشگاه که از قضا پولش هم از پارو بالا میرفت و درست عین تمام داستانای معمولی عاشق پسر فقیر داستان شده بود. ولی مرام چطور دل نمی‌باخت بهش. بیشتر از هر وقت دیگه‌ای کنجکاو شدم واسه دیدنش و گفتم نازی چه شکلیه؟ خیال می‌کردم این حرفو تو خیالم به خودم زدم. ولی وقتی مرام با خنده نگام کرد فهمیدم صدای خیالم زیاد از حد بلند شده. خوشگل، خوش ادا، خوش لباس. بعدم اومد. لجم گرفت از این همه تعریف و تمجیدشو تا خواستم دهن باز کنم و غر بزنم ادامه داد. فقط حیف که ناتوانه. اخ کرده گفتم یعنی چی؟ کوره یا شل؟ قشقش خندید که لجم بیشتر شد. هیچ کدوم. ناتوانه از بردن دل من. آخ که چقدر از این حرفش خوشم اومد و قند تو دلم آب شد. ولی به روی خودم نیوردم و به جاش گفتم چرا؟ اون که هم خوشگله هم پولدار. خنده از رو لبش رفت. آخه چشم من دنبال پول کسی نیست. من زور بازوی خودم رو میخورم. وقتی این حرف زد اصلا لحنش طعنه‌آمیز نبود. ولی یه غمی ته نگاهش بود. غمی که مطمئن بودم یادآور اشتباه منه. آقا رسیدیم. صدای راننده بود که درست و به موقع به دادم رسیده بود. که اگه به موقع به دادم نرسیده بود از خجالت آب می شدم و می رفتم تو زمین. بعد از دست دادن مامان خلق و خوم حسابی تغییر کرده بود. دیگه اون ارغوان پر روی پر شر و شور نبودم. دیگه زبونم 3 متر و نیم نبود. دیگه سرخوش و پرشوق نبودم و کوچکترین حرفی به همم میریخت. درست این همون حرف مرام که تا ساعتها تو خودم فرو رفتم و تمام لحظاتی که پا به پای هم بازار رو میگشتیم ساکت و مغموم به زندگیم فکر میکردم. آخر سرم اونقدر در مورد هیچی نظر ندادم که مرام به سلیقه خودش 2 تیشرت سایز بزرگ و چند تا شلوار گل و گشاد خرید. همه هم توسی و سرمه‌ای و قهوه‌ای و رنگ تیره. واسه خودشم چند تا پیراهن سرمه‌ای و زغالی خرید. هر چقدرم اصرار کردم که بذاره خریدمو خودم حساب کنم، نذاشت که نذاشت. و در ازاش گفت تو که بی لباس نبودی دختر. این لباسا رو به خاطر من مجبور شدی بخری. پس خرجشم با خودمه. درست نمیگم. بچه نبودم که نفهمم این حرفا رو فقط به خاطر این میزنه که من کمتر معذب بشم و دقیقاً همین بیشتر خجالتم میداد. همین که همه چیزو به گردن خودش مینداخت در حالی که هیچ تقصیری نداشت. اون شب شام رو به پیشنهاد من کنار خیابون خوردیم. از یه گاریچی 3 تا سیخ جیگر گرفتیم و همونجا لب جدول نشستیم و خوردیم. هوا سرد بود و خیابونا خلوت. مرام تیکه از جیگر توی سیخو جدا کرد و جلوی دهنم گرفت. بخاری که ازش بلند میشد و دیدم و از دستش گرفتم و خیره شدم به چشماش. چشمایی که برق میزد. برقی شبیه به همون روزای اول آشنایی. روزهایی که تازه مشغول به کار شده بودم و مرام با بهونه و بی بهونه خودشو میرسوند به آشپزخونه رستوران. جیگر رو تو دهنم جا دادم و شروع کردم به جویدن و گفتم کاش الان جای دیگه ای بودیم. به وضوح دیدم که نگاهش رنگ باخت. جات بده یا آدمی که کنارشی. لحنش جوری غم زده بود که یه غم به غم‌های توی دلم اضافه شد. نه اصلا نه جان بده نه آدمی که کنارشم. فقط موقعیت زندگیم بده. کاش میشد برگردم به 1 ماه پیش. فهمید منظورم چیه و عمدن یه تیکه دیگه جلوی دهنم گرفت که ادامه ندم. متاسفانه با کاش گفتن هیچی عوض نمیشه ارغوان جان. تو فقط میتونی آینده رو عوض کنی. با لحن پرلب زدم چه فایده وقتی عزیزم نیست. نگاه ازم دزدید و سر به زیر انداخت. میدونم چی میگی. این سوالو خود من چند ساله که دارم از خودم میپرسم. اما حیف که هیچ جوابی نداره. ما بعد از مرگ عزیزامون محکومیم به ادامه دادن. آخ که وقتی اونجور سر مینداخت زمین غم عالم آوار میشد رو دلم. سعی کردم لبخندی تصنعی بزنم و با همون حال گفتم کی میریم ده؟ من و تو اگر بیشتر از این با هم تنها بمونیم آخرش سر از تیمارستان در میاریم. از اون خنده های شیرینش تحویلم داد و گفت پس خبر نداری تو ده چه خبره؟ شوکه نگاش کردم که با دیدن دهن باز و رنگ پریدم قشقش شروع کرد به خندیدن. نه ترس دختر. ولی یه ایل فامیل شوهر چشم به راهت نشستن. اگه حاضر باشی پنجشنبه شب میریم. سر تکون دادم و خودمو با کبابی که توی دستم بود مشغول کردم.
فردا چهارشنبه بود و من فقط یه روز فرصت داشتم تا خودم رو برای روبرو شدن با خانواده مرام آماده کنم. خانواده‌ای که قرار بود جلوشون نقش بازی کنیم. اون شب بعد از شام به درخواست خودم رفتیم یه پالتوی مشکی با شال و شلوار مشکی هم خریدیم و این بار اجازه ندادم مرام دست و جیبش کنه. راستش بیشتر از این که نیاز به خرید داشته باشم، نیاز به وقت گذشتن و بیشتر توی خیابون موندن و برنگشتن به اون خونه داشتم. انگار حالا که هوا تاریک شده بود، تازه میفهمیدم تنها موندن با پسری غریبه زیر یه سقف چقدر میتونه ترسناک باشه. حتی اگر 100% بهش اعتماد داشته باشی. مرامم انگار از دست کردنم پی به حال دلم برده بود که کلافه و سردرگم دست تو موهاش فرو کرد و گفت: ارغوان، یه چیزی ازت میپرسم، راستش رو بهم بگو. از من میترسی؟ درست وسط پیاده رو جلوی آخرین مغازه‌ای که باز مونده بود وایساده بود و نگام میکرد. شرمنده چشم ازش دزدیدم و گفتم: ترس واسه چی؟ چون 12 تا مغازه رفتیم تا تو یه شلوار سیاه ساده پسند کنی. اومدم منکرش بشم و گفتم: نه، آخه نذار حرفم تموم بشه. حق داری بترسی، ولی مطمئن باش من دست با خطا نمی کنم. حتی همین دست گرفتنت رو هم اگه خودت نخوای دیگه نمیگیرم. حالا بیا بریم خونه که دماغم دیگه قندیل بسته. از اینکه فهمیده بود دردم چیه دلهرم بیشتر شد. درسته که باورش داشتم، ولی غریزه مردونه که این حرفا سرش نمیشد. عفت و نجابتم تنها چیزی بود که برام باقی مونده بود و اگه با ندونم کاری همونم میباختم دیگه با مرده فرقی نداشتم. وقتی رسیدیم خونه پاهم از ترس میلرزید. مرام از توی کشوی جا کفشی دست کلیدی در آورد و داد دستم. ببین منو ارغوان، این کلید خونه است، این هم کلید قفل در اتاق. از هر کدومم فقط همینا رو دارم. هیچی دیگه پیش خودم نیست. پس اینا رو بگیر و برو تو اتاق و در رو از پشت قفل کن که این رنگ این گچت هرسمو در میاره. راستی عصبی بود و هرس میخورد. اینو از تون صداشو فکی که موقع حرف زدن روی هم قفل شده بود متوجه میشدم. وقتی دست کلیدو از دستش گرفتم اخمش عمیق‌تر شد، ولی چیزی نگفت. خریدامو برداشتم و رفتم سمت اتاق که گفت: فقط خواهشاً یه پتو و بالش من بده. پرویی محض بود ولی چاره‌ای نداشتم. از تو کمد پتو و بالشی در آوردم و دادم بهش و همونجور که سرم پایین بود لب زدم: سعی میکنم زودتر یه کاری جور کنم و از این آلاخون والاخونی در بیام. ابرو انداخت بالا. آفرین. بعد بالشو انداخت روی کاناپه و با هرس سمسمه کرد: آلاخون والاخونی. خوبه والا. چقدر هرس خوردنش با نمک بود، طوری که خنده به لبم می آورد. پشت کردم بهش تا نفهمه دارم میخندم و سری برگشتم تو اتاق و درو بستم و کلید رو 2 دور توی قفل چرخوندم و بار سوم که خواستم بچرخونم دیدم دوباره صداش در اومد: یه دور دیگه هم بچرخون، خجالت نکش. خندیدم اما چیزی نگفتم، ولی یه جورایی خیالم راحت شده بود و حالا دیگه میتونستم تا خود صبح چش روی هم بذارم و فکر کنم به مرام، به نازی، به مامانو، به خاندایی. حتی با آوردن اسمشم قلبم تیر میکشید. چطور راضی میشد من تک و تنها تو اون شهر بگردم؟ تمام اون عشق و علاقه‌ای که این سالها به هم نشون میداد یهو چی شد؟ چی به سر اون ارغوان جان گفتنش اومد؟ روی تخت دراز کشیدم و عطر آشنایی مشامم و قلقلک داد. عطری گرم و دلنشین، عطری که تمام اون برام یادآور مرام و مردونگی بود. سر توی بالش فرو کردم و نفس عمیقی کشیدم، اما پر دغدغه تر از اونی بودم که بتونم بخوابم. واسه همین تا خود صبح به زندگی آیندم فکر کردم و نفهمیدم که خواب مهمون پلکای سنگینم شد. چند ساعت خوابم برده بود نمیدونم، اما دمدمای صبح بود که صدای ظریف برخورد انگشتی به در خواب خوشو ازم دزدید. ارغوان، خوابی؟ یه نگاه به پالتوی توی تنم انداختم و یه نگاه هم به پنجره که هوا هنوز کامل روشن نشده بود. دوباره اما در زد. به ساعت مچیم نگاه کردم. ساعت 6:20 صبح بود. کلافه دکمه‌های پالتو رو باز کردم و گفتم: اگه بذاری آره. ببخشید. من دارم میرم کلید ساز بیارم، قفل در رو عوض کنه. لطفاً همون تو بمون و قفلم باز نکن. باشه یه پرهرسی گفتم و سرمو تو بالش فرو کردم. پسره خلوچه. کله سحر کلید ساز میاری که چی؟ با صدای بسته شدن در خونه فهمیدم رفته و من با خیال راحت برگشتم به خوابی که دیگه پریده بود. نیم ساعتی با خودم کلنجار رفتم، ولی دیگه فایده‌ای نداشت. پا شدم و تیشرت مشکی با شلوار همرنگش پوشیدم و اتاق مرتب کردم. ساعت 7:30 بود که بالاخره سر و کله مرام پیدا شد.
با کلیدساز برگشته بود. همون جور که گفته بود تو اتاق مونده بودم. چند دقیقه طول کشید تا کلیدساز بره و مرام بیاد پشت در رو صدام کنه. ارغوان جان، خوابی؟ کلید رو توی قفل چرخوندم و روبروش وایسادم. مگه تو میذاری؟ بابا چه عجله‌ای بود کل سحر کلیدساز آوردی؟ سرشو خاروند و شرمنده نگام کرد. ببخشید، به خدا چاره‌ای نداشتم. امروز چند تا کلاس دارم که نمیشه نرم. نمیشدم تو رو همینجوری به امون خدا بذارم و برم. اما الان دیگه میتونم با خیال راحت برم. اینو گفت و یه دسته کلید با یه سرکلیدی گل سرخ گرفت سمتم. اینم مال تو. نگاهی بهش انداختم و گفتم چه نیازی به کلید دارم؟ من که همینجامو بدون تو جایی نمیرم. اصلا مگه قراره من چقدر اینجا بمونم؟ کلید رو به زور توی مشتم جا کرد و رفت سمت آشپزخونه. لازمه. باید پشت سر من در رو قفل کنی که یه وقت بی هوا نیام بخورمت. پشت سرش ریز خندیدم که بی هوا برگشت و مچمو گرفت. که میخندی؟ آره. خب آخه روزا که نیازی نیست ازت بترسم. خندید. یه خنده بلند از ته دل که میتونست دل هر دختری رو ببره. چه برسه به من بی پناه دل باخته. آخه دختر خوب. کی به تو گفته مردا روزا کبریت بی خطرن و شبا میشن دیو دو سر؟ از صراحت کلامش ترسیدم و خنده رو لبام خوش شد. که گفت ولی از من نترس. من یه سری چارچوبا دارم واسه خودم که هرگز پامو فراتر از اونا نمیذارم. طوری که اگه خودت هم بخوای من سمتت نمیام. کاش ازش پرسیده بودم چارچوباش چیه که اینقدر بهشون پایبنده که حتی اگه خودم هم بخوام نزدیکم نمیشه. و دوباره همون دو کلام حرف شد خوره و تا خود شب افتاد به جون مغزم. مرام صبونه رو سرپایی خورد و دم در حالی که داشت شیشه عطر رو روی خودش خالی میکرد نگام کرد. من ظهر نمیام. واسه خودت یه چیزی درست کن بخور. عصر میام بریم واسه هفتم مامان نسرین هر چی لازمه بخریم. وقتی رفت اونقدر فکرم پی حرفش و اون چند تا پاف عطر روی گردنش شد که پشت سرش نرفتم در رو قفل کنم. و با خودم گفتم حتما امروز نازی سر کلاسه. واسه همین شیشه عطر رو خالی کرده رو خودش. بعدم به خودم نهیب زدم که بنده خدا فقط چند پاف زد. نه اینکه شیشه عطر رو خودش خالی کنه. همین. مرام تو اوج سادگی همیشه مرتب بود و خوشبو. خور شده بودم یا عاشق. تموم فکر و ذکرم اما مرام شده بود و چارچوباشو نازی و اون شیشه عطر. تا ظهر روی کاناپه دراز کشیدم و فکرای بی خودی کردم. شاید منظورش از چارچوباش این بود که نزدیک به دختری نمیشه که واسه خاطر پول هر کاری میکنه. اگه چند باری بی هوا دستمو نگرفته بود خیال میکردم عقاید مذهبی مانعش میشه. اصلا چرا این همه بهش فکر میکردم؟ مگه نباید از خودم میبود که کاری به کارم نداشته باشه؟ که اینکه بتونم کنارش راحت و بی دغدغه زندگی کنم تا بتونم راهمو پیدا کنم. یادم ساعت 2 ظهر بود که از شدت گرسنگی و ضعف از جا بلند شدم و یکی یکی کابینت‌ها رو باز کردم. همه چی توشون پیدا میشد. از لپه و لوبیا گرفته تا برنج و روغن و ادویه. شاید هر کسی دیگه جای من بود به تنها بودن مرام توی اون خونه شک میکرد. ولی من باورش کرده بودم. کم پیش میومد تو خونه دایی من یا مامان دست به کار پختن غذا بشیم. همیشه زندگی خودش پخت و پز میکرد و الحقا که دست پخت خوبی داشت و اگه به لطف کار کردن توی رستوران نبود من هیچ چیزی از آشپزی کردن سر در نمی آوردم. دست به کار شدم تا یه قیمه بادمجون جا افتاده بار بذارم، اونم نه واسه ناهار خودم که در اصل واسه شام. تا مرام ببینه اگه آنچنان خوشگل و خوش ادا و خوش لباس نیستم لااقل یه همچین هنرایی دارم. و دقیقاً بخوام بگم جنگ بین من و رقیب نادیده از همون روز شروع شده بود و خودم خبر نداشتم. درست همون وقتی که تلاش می‌کردم برنجم دون و قد کشیده در بیاد و خورشم حسابی لعاب بندازه و خلال سیب زمینی هم ظریف‌تر بیاد. از همون روز بود که تلاش می‌کردم به چشم مرام بیام. مرامی که هیچ نیاز به این کارا نداشت و عاشق من بشه. ولی انگار کمبودای اون دوران زندگیم باعث اون احساس خود کمبینی شده بود. نزدیکای ساعت 4 بعد از ظهر بود که زنگ در خونه رو زدن. مرام یا الله گویان صدام میزد. خانوما با آقای محبی اومدم. هستی؟ حتی نمیدونستم آقای محبی کیه. ولی خب صلاح بود خودم رو جمع و جور کنم. هلکی چادر نماز مامان انداختم سرم و در حالی که کفگیر توی دستم بود رفتم جلوی در. مرام با دیدنم توی اون چادر سفید با گلای ریز بنفش لبخند دلنشینی زد و به پیرمرد اشاره کرد. آقای محبی هستن، صابخونه. ایشونم ارغوان خانم، تاج سر بنده. چقدر اون لحظه از ته دلم میخواستم که حرفش واقعی بود. پیرمرد نگاه دقیقی به هم انداخت و با اخم به هم تبریک گفت.
پس شیرینی ما چی آقا مرا؟ به روی چشم. یه شب با حاج خانم تشریف بیاری، در خدمت باشیم. وقتی نگام کرد تا منم چیزی بگم، دست با چه لبای خشکم رو تر کردم و چادرم رو محکم‌تر گرفتم و گفتم بله حاج آقا، حتما تشریف بیارید. پیرمرد سری برای تشکر تکون داد و همون جور که جفت دستاش رو پشتش تو هم گره کرده بود، راه افتاد سمت طبقه پایین و بلند بلند گفت دائمیش که کردی، عقدنامه رو بیار ببینم. مرام گردی چشماش رو تو کاسه چرخوند و نفسش رو پر صدا بیرون داد. چشم. بعد انگار تا یادش افتاده باشه این من بودم که کفگیر به دست جلوی در وایساده بودم، یهو سر چرخون سمتم و سوق زده نگام کرد. بوی غذات از همون اول راه پله می اومد. از ذوقش ذوق کردم و از جلوی در کنار رفتم تا بیا تو. یه راست رفتم تو اجاق گاز و در قابلمه رو برداشت. وای خدا، چه بویی داره. کاش همین قدرم مزه داشته باشه. دهن کجی کردم و با آرنج هلش دادم کنار و الکی کفگیر رو توی خورش تاب دادم. دست نزن آقا، واسه شامه. تا شام که بچه من بارم میره. با خنده گفتم بهت نمی اومد انقدر شوخ باشی. به سیب زمینی یه گوشه بشقاب ناخنک ریزی زد و خرش خرش خلال سیب زمینی زیر دندونش میگفت کارمو خوب انجام دادم. حالا کجاشو دیدی؟ تو فرصت ندادی من مرام واقعی رو نشونت بدم ارغوان خانم. تو فقط یه کارگر بدبخت و بی پول و بیچاره جلوی در قالیشویی رو از من دیده بودی. راست میگفت. من از مرام فقط تصویر یه پسر بی پولو داشتم که کارگر قالیشویی بود و هیچ فکرشو نمی‌کردم این حجم از غرور و غیرت پشت اون ظاهر مظلوم جا خوش کرده باشه. سکوت که کردم رفت حمام تا لباس عوض کنه. هولکی چای دم کردم و 2 استکان و قندون گذاشتم توی سینی و رفتم رو کاناپه نشستم تا بیاد. حس اون لحظه‌ام شبیه حس زنی بود که بعد از گذراندن یه روز کسل کننده و انتظار کشیدن حالا چشم به راه نشسته تا مردش از در بیاد و براش خوش صحبتی کنه. شاید حس مرام اون لحظه همین بود که به محض دیدنم روی اون کاناپه لبخند زد. خب چه خبر؟ سینی رو روی میز گذاشتم و گفتم من که اینجا گیر افتادم و از هیچ کس و هیچی خبر ندارم. تو چه خبر؟ نازی‌ام امروز کلاس داشت. انقدر از صبح خودم کلنجا رفته بودم که دیگه نتونستم خودم رو کنترل کنم و در مورد نازی پرسیدم. به محض شنیدن اسم نازی از دهنم شروع کرد به قهقه زدن. جوری که دستشو گذاشته بود رو دلشو، انگار دلش درد گرفته بود. آخر سرم به زور خودشو کنترل کرد و گفت نگو که بهش حسادت میکنی. اخم کردم و گفتم نه، هرگز بهش حسادت نمیکنم. ولی میکردم. به دختری که ندیده بودمش و نه حتی میشناختمش حسادت میکردم. دختر زیبا و پولداری که دلش پیش مرام گیر بود. آفرین، درستش هم همینه. اصلا اون باید به تو حسادت کنه. یه تا ابرومو بالا انداختم و گفتم اون وقت من چی دارم که اون دختر بهش حسادت کنه؟ والا که اون هم خوشگله هم پولدار. اما من چی؟ خنده ی نجیبی کرد و رفت سمت قوری تا از روی کتی برش داره و آروم نجوا کرد. تو چیزی رو داری که اون چند سال نتونسته به دست بیاره. نمیدونم چرا یهو بی هوا گرمم شد. گور گرفتم. انگار یکی درجه بخاری رو تا آخرین حد ممکن بالا برده بود. حس کردم صورتم گور گرفته و گونه‌هام گل انداخته. 2 استکانو پر از چای کرد و کنارم نشست. واسه فردا چی لازمه؟ فهمیدم میخواد بحثو عوض کنه. واسه همین دستامو تو هم گره کردم و گفتم نمیدونم. میخوام واسهش سنگ قبر بگیرم. نمیدونم چقدر میشه و چه جوری باید بگیرم. استکان چای رو از روی میز برداشت و گرفت سمتم. اونم میگیریم. تا 40 وقت داریم. فعلا باید فکر مراسم هفته باشیم. میخوای نهار بدیم؟ خندیدم و گفتم به کی؟ من جز خاندایی و خانواده‌اش کسی رو نداشتم که الان همونم دیگه ندارم. کمی سکوت کرد و بعد گفت چند پرس غذا بگیریم ببریم واسه نیازمندا. نمیدونم. خانه سالمندانی جایی؟ با این حرفش فکری به سرم زد و ذوق زده نگاش کردم. میشه چند تا قوطی شیر خوش بگیریم واسه بچه‌های شیرخوارگاه؟ مامانم بچه‌های کوچیکو خیلی دوست داشت. آرزوش بود من ازدواج کنم، اون بچه منم بزرگ کنه. سیبکی گلوش رو دیدم که با بغض بالا و پایین شد و گفت خیلی فکر خوبیه. میخریم. این چند کلمه رو به زور گفت و استکان چای رو که حتم داشتم هنوز داغ بود یه نفس هورت کشید. عصر همون روز با مرام رفتیم بازار و چند تا قوطی شیر خشک و چند تا شیشه شیر و کمی لباس نوزادی گرفتیم. تمام خرجی رو که میخواستم واسه سر مزارش بکنم گذاشتم واسه بچه‌های شیرخوارگاه.
و جز پاکتی خرما و کمی گردو و یه شیشه گلاب چیزی واسه سر خاک نگرفتیم. شب که برگشتیم خونه مرام رفت حمام و من نشستم وسط آشپزخونه. والا یه دونه بدونه یه خرماها گردو گذاشتم. فردا روز سختی بود. صبح مراسم هفتم مامان بود و باید میرفتیم روستا. دلهوره داشتم. هم از احتمال دیدن خانواده خاندایی سر خاک و هم از روبرو شدن با خانواده مرام. با صدای بسته شدن دوش آب آخرین دونه خرما رو توی دیس گذاشتم و با پشت دست قطره اشکی که روی گونم چکیده بود و پاک کردم. قدر تک تک ثانیه‌های باقی مونده ی عمرم دلتنگ بودم. دلتنگ زنی که تنها کسم تو تمام زندگیم بود و حالا محکوم بودم به ادامه زندگی بدون اون. نارگیل یادت رفت. صداش از بالای سرم میومد. حس کردم با حول پشت سرم ایستاده. واسه همین سعی کردم چشمم بهش نیفته و همونجور که سرم گرم جمع کردن هسته های خرما بود لب زدم. نه، ماما نارگیل دوست نداشت. مرام نشست کنارم و سرخم کرد تا صورتمو ببینه. شاید حس کرده بود که گریه میکردم. ارغوان، خوبی؟ نگران فردایی؟ نگاش کردم. یه تیشرت سیاه با شلوار راحتی تنش بود. اون پسر از سر من زیادی بود. خیلی هم زیادی بود. هسته ها رو تو مشتم گرفتم و گفتم دلم تنگه. اونقدر تنگ که دلم میخواد بخوابم و دیگه پا نشم. سیاهی چشماش لرزید. حق داری. عزیزتر از مادر واسه آدم دیگه هیچ کسی تو این دنیا نمیاد. چقدر خوب بلد بود قلبم آروم کنه. همین که نمیگفت میگذره، غصه نخور، فراموش میکنی، برام قدر یه دنیا ارزش داشت. همین که غم منو گنده ترین غم دنیا میدونست برام بس بود. میخوای فردا نیایده؟ خودم میرم و زود برمیگردم. با اینکه رفتم به اون ده و روبرو شدم با اون آدم و برام سخت بود، اما تندی سر تکون دادم و گفتم نه، میام. باید بیام. نپرسید چرا باید. شاید چون خودشم میدونست، چون بهش مدیون بودم میخواستم کنارش نقش بازی کنم که مبادا دروغش فرملا بشه. لیست خرما رو توی یخچال گذاشتم و بهش شب بخیر گفتم. چقدر دلم میخواست تا خود صبح کنارش بمونم و باهاش حرف بزنم. ولی چشمای سرخ و خوابالودش نشون میداد وقت خوابه. در اتاقو بستم و بعد از چند لحظه مکث کلیدو توی قفل در چرخوندم، اما این بار فقط یه دور. روی تخت نشستم و زانوهامو بغل کردم. 7 روز از رفتن مامان گذشته بود، ولی انگار 7 سال یتیمی کشیده بودم. همینقدر سخت و طولانی. خیلی دوست داشتم بدونم چی تو سر خاندایی میگذره، اونم درست همون لحظه که من رو تخت خواب پسر غریبه این نشستم و تموم پشت و پناهم همون غریب است. اگه بگم تا خود صبح روی هم نذاشتم دروغ نگفتم. اونقدر به پنجره خیره شدم که هوا روشن شد و من با تنی خسته از تخت پایین اومدم. پالتوی سیاهمو آماده کردم با شال و شلوار سیاه. کیفمو برداشتم و بلوز شلوار تیر رنگی داخلش گذاشتم و هرچی پول واسم مونده بودم توی جیب کوچیکش جا دادم. قفل در اتاقو که باز کردم، سعی کردم پاورچین قدم بردارم تا مرام بیدار نشه. ساعت 8 صبح بود. میخواستم صبحونه رو قبل از بیدار شدنش آماده کنم که با دیدن یه جفت چشم خمار و خسته که از روی کاناپه بهم خیره بود هینی گفتم وای ترسیدم. بیداری؟ چشماشو با مشت مالید. آره، اصلا خوابم نبرد. خندیدم و گفتم یعنی تو هم نگرانی؟ کلافه سری تکون داد و من گفتم پاشو زودتر حاضر شو که بریم شیرخوارگاه. لبخند زد و پتو رو پرت کرد کنار دیوار و عین فنر از جا پرید. خیلی تلاش میکرد با خنده و شوخی فضای پر از اضطراب خونه رو شیرین کنه، ولی از اونجایی که جفتمون نگران بودیم تلاشش بیفایده بود. صبحونه رو که خوردیم، بعد از اینکه هر دو آماده رفتن شدیم، دم در شلوار راحتی شد داد دستم و گفت شرمنده. وقتی زن و شوهر رو با هم میخوان برن سفر، باید رخت و لباس راحتیشون رو توی یه ساک بذارن. خندیدم و شلوارش رو توی کیفم که دیگه جایی نداشت شپوندم. مرام کارتون شیر خشک و شیشه شیرا رو برداشت و من نایلون لباس بچه‌ها و دیس خرما. حالم اما یه حال عجیبی بود. اضطراب و غم و دلتنگی با کمی شوق برای دیدن بچه‌ها. تو تاکسی که نشستیم، راننده با دیدن بسته‌های شیر خشک خیال کرده بود زوجی هستیم که واسه روشن شدن اجاق زندگیمون داریم میریم نذر ادا می‌کنیم. واسه همین یه بنداش از همون قدردانی می‌کرد. جالب اینجاست اونجا هم که رفتیم، یکی از خانمایی که پرستار اونجا بود سرش آورد نزدیک گوشم و پچ زد. شما که سنی ندارید. شاید با دوا درمون درست شد. هان. دختر بچه 6 ماهه‌ای رو که بغل گرفته بودم و میبوسیدم و زمین گذاشتم و نگاش کردم و گفتم
اما ما واسه اینجا نیومدیم. و دیگه بغض اجازه نداد ادامه بدم و بگم چرا و برای چی اومدیم. نمیدونم چه مدت اونجا بودیم. زمان به کلی از دستم در رفته بود. ولی وقت شیر خوردن بچه‌ها که شد، محترمانه عذرمون رو خواستن. وقت خداحافظی هر دو با صورتهای غم گرفته و پکر از بچه‌ها خداحافظی کردیم و از شیرخوارگاه به قصد بهشت صحرا زدیم بیرون. مرام شونه به شونم راه میرفت و دیگه حرفی نمیزد. کاش یه چیزی میگفت. یه چیزی که باعث بشه بغضم سر واکنه. ولی تا رسیدم به سر خاک مامان فقط و فقط بینمون سکوت بود. به محض رسیدن چشمم به جانماز مخمل روی خاک افتاد که حسابی کثیف شده بود و چند قدم اون طرفتر افتاده بود. و با دیدن همین صحنه بغضم سر وا کرد. مرام دیس خرما رو از دستم گرفت و روی خاک گذاشت. نشستم کنار مزارش و سر روی خاکش گذاشتم. دلم میخواست تا دنیا دنیاست همونجا بمونم و اشک بریزم. اون قدری که تمام غمی که روی دلم مونده و سنگینی میکنه از بین بره. نمیدونم چقدر گذشت تا بالاخره دستی روی کمرم نشست. ارغوان، به خدا عذاب میکشم وقتی تو این حال میبینم تو کاری ازم بر نمیاد. سر بلند کردم و نگاش کردم. چشمای معصوم و پرمهرش سرخ بود. معلوم بود تا جایی که جا داشته اشک ریخته. فارغ از اون حرف عامیانه‌ای که اکثرا معتقدن مرد گریه نمیکنه، مرام گریه کرده بود. اونم واسه کی؟ واسه مادر من. برای زنی که هیچ نسبتی باهاش نداشت. با دیدنش توی اون سرمای استخونسوز زمستون ته دلم گرم شد. به حضورش، به محبت و مرامش. لبخند تلخی زدم و گفتم بلد نیستم چجوری باید برگردم به زندگی. مامان همه چیزم بود و حالا با نبودنش نمیتونم کنار بیام. جانماز مخمل و برداشت و تکون داد و دوباره روی مزار انداخت. یاد میگیریم. زمان میبره ولی خیلی زود یاد میگیریم. با هم. اگه مرام نبود چی کار میخواستم بکنم؟ چجوری خودم رو جمع میکردم؟ اصلا چی به سرم میومد تو این دنیای ترسناک؟ نگاش نکردم و فقط سکوت کردم. چند لحظه بعد دیس خرما رو برداشت تا دور به چرخونه. با چشم دنبالش کردم. اون ساعت از روز قبرستون هنوز خلوت بود و خیلی طول کشید تا دیس خرما خالی بشه. وقتی برگشت کنارم نگاهم به ورودی بهشت صحرا بود و چشمم منتظر کسی که بیاد و به خاک خواهرش سر بزنه. که انگار مرام متوجه حالم شده باشه گفت ما بعد موقع اومدیم. اکثرا بعد از ظهر میان. کلافه از روی زمین بلند شدم و گفتم خیلی دلم میخواد بدونم چی تو سرشون میگذره. اصلا یهو چی شد که اینجوری شد؟ از نگاهش معلوم بود میخواد بدونه چی بهم گذشته. ولی شعورش اجازه نمیداد تو اون وضع ازم سوالی بپرسه. دستشو سمتم دراز کرد. اونم به وقتش میفهمی. حالا بیا بریم که داره دیر میشه. با همراهی ترمینال شدیم. مرام 2 بلیت سابق گرفت با 2 ساندویچ واسه ناهارمون. اتوبوس هنوز نصفه بود. خورشید وسط آسمون بود و برق آفتاب درست روی سرمون میشست. اونجا بشینیم ناهار بخوریم. با انگشت نیمکتی دورتر از اتوبوس رو نشونم میداد. سر تکون دادم و زودتر از خودش راه افتادم. مرام که روبروم نشست نفس عمیقی کشیدم و گفتم دلهوره دارم. میترسم خانوادت بفهمن دروغ میگیم. ساندویچو خودش واسم باز کرد و کاغذشو کنار زد و داد دستم. ارغوان جان، اگه همه چیز خوب پیش رفته بود من و تو الان راستی زن و شوهر بودیم. پس بیا فکر کنیم همه چی خوب پیش رفته. اینجوری راحت‌تر میتونیم نقش بازی کنیم. منظورش از خوب پیش رفتن این بود که اگه من حماقت نمی‌کردم، آخ که اگه حماقت نمی‌کردم الان شاید مامان زنده بود. گازی به ساندویچم زدم تا بغضمو باهاش قورت بدم. مرام که دید چیزی نمیگم شروع کرد به معرفی کردن خانواده‌اش. 2 خواهر، مریم که بزرگتر بود و مهتاب که از مرام کوچیک‌تر. 3 برادر، مراد، مرتضی و مسعود. از پدر ساده و مهربونش گفت و از خاتون. به خاتون که رسید نفرتی که ندیده ازش داشتم به دلهرم غلبه کرد. سعی کن زیاد ازم فاصله نگیری و با خاتون دهن نذاری. باشه؟ اون زن یکم چموشه. با این حرفش دلهرم اونقدری زیاد شد که حس کردم هر آن ممکنه هرچی خوردم بالا بیارم. که همون موقع شاگرد راننده فریاد زد مسافرای ساوه سوار شن. باقی مونده یه ساندویچو توی کیسه گذاشتم و دستم گرفتم و پا شدم و گفتم بلند شو بریم که اگه یکم دیگه حرف بزنی ممکنه پشیمون بشم و برگردم خونه. خندید و ته مونده یه ساندویچشو گوشه لپش جا داد. حس می‌کردم خوشحاله. از دیدن خانواده‌اش خوشحال بود یا همراهی من نمیدونم. یا شایدم از بازی کردن فیلمی که چیزی کم از آرزوهاش نداشت خوشحال بود. به محض سوار شدنمون ماشین راه افتاد. حالم آشوب بود و این آشوب دلم رو دیدن جاده خشک و سرد بدتر می‌کرد. پلک روی هم گذاشتم
تا شاید کمی خوابم ببره و حالم بهتر بشه. و سعی کردم به حرفاش فکر کنم. به اینکه اگه همه چی خوب پیش رفته بود، ما الان راستی زن و شوهر بودیم. اگه مامان مرام رو میشناخت، قطع به یقین تاییدش میکرد. اون همیشه دلش میخواست من یه زندگی آروم و ساده و بی‌دغدغه داشته باشم. حیف که من تشنه پول بودم. تشنه پولی که هیچ وقت به اندازه کافی تو زندگیم نبود. ارغوان، خوابی؟ چشمم تازه گرم شده بود که با صدای آروم مرام لای پلکمو باز کردم. نه. با همون لبخند قشنگ همیشگیش گفت پاشو رسیدیم. پس خوابم برده بود. ترسیده و هول سری سر جام نشستم. به این زودی؟ آره جونم. رسیدیم ساوه. تا 10 ساعتی راه هست که باید با سواری بریم. آب دهنمو قورت دادم و گذاشتم ساک دستیمو خودش برداره. بعد از ظهر بود و هوا سردتر. مرا ماشینی در بست کرد و اسم روستایی رو آورد که تا اون روز نشنیده بودم. سوار ماشین که شدیم حس کردم یکی داره تو دلم رخت میشوره. که مرام پرسید خوبی؟ آروم گفتم آره. دستشو جلو آورد و دستمو تو دستش گرفت و فشاری بهش آورد. بهش گفته بودم آره، ولی اصلا خوب نبودم و الکی فقط یه لبخند رو لبم نشونده بودم. و چقدر دلم میخواست اون 1/2 ساعت راه بین ثابت تا ده کش بیاد. ولی از وقت بعدم راننده ماشین انگار میخواست سر ببره که اونجوری تند میرفت. 20 دقیقه بعد ماشین جلوی در خونه ای وایساد که مرام خواسته بود. نفس عمیقی کشیدم و به خونه نگاه کردم. خونه ای روستایی بود ولی بزرگ. کوچه ها همه خاکی و خلوت. مرام نگام کرد و گفت بریم. چاره‌ای جز رفتن نداشتم. از ماشین پیاده شدم و کنارش وایسادم. اوه خاتون چه آب و جارویی هم کرده. به زمین خیس جلوی خونه نگاه کردم. لایه در باز بود اما مرام انگشت روی زنگ کنار در فشار داد و صدایی شبیه به سوت بلبل ولی خیلی بلندتر گوشم را خراش داد. با شنیدن صدای پایی که داشت از توی حیاط پشت در بهمون نزدیک میشد، هول کرده دست مرامو گرفتم. شوکه نگام کرد. چون این اولین باری بود که به اختیار خودم دستشو میگرفتم و لمسش میکردم. لبخند زد و دستمو محکم‌تر گرفت. اومدی عمو؟ در به دست دختر بچه‌ای سبز رو و جیغ جیغو باز شد. به به نرگس خانم، بیا یه بوس بده به عمو ببینم. دخترک با شیطنت برگشت سمت خونه و همونجور فریاد زد. اومدن. همونجور که حدس می‌زدم پیر و جوان، کوچیک و بزرگ تو خونه جمع شده بودن و منتظر مرام و نوعروسش بودن. به محض اینکه پا گذاشتیم تو حیاط، ایوون بلند و بزرگ جلوی خونه پر شد از زن و مردای غریبه مشتاق. ولوله‌ای به پا شده بود. یکی کل می‌زد و اون یکی با خنده مرامو صدا می‌زد. دروغ نگم انتظار اون مدل استقبالو نداشتم. خیال می‌کردم اول از همه پیرمردی ترش رو میاد درو باز می‌کنه و پشمندش پیرزنی بد اخلاق با اخم و تخم و تنه، ولی پدر مرا مردی مسن و بی نهایت خوشرو بود. با خنده اومد سمتم و دست دراز کرد تا پیشونیمو ببوسه. مرام نگران نگاهم می‌کرد که مبادا بد اخلاقی کنم یا خودمو عقب بکشم. اما من پای مرام وایساده بودم. نمیخواستم و بروش بره. واسه همین با خجالت لبخند زدم و اجازه دادم پیرمرد بوسه‌ای به پیشونی نوعروس خیالیش بزنه و به تبع من هم دستش رو بوسیدم. پشت سرش مراد بود. خدا رو شکر انتظار نداشت باهاش دست بدم یا روبوسی کنم. معلوم بود خانواده مقیدی هستن. اینو از چادر رنگیایی روی سر خانوما میفهمیدم. زنی که بعد از مراد اومد سمتم سفید و بور بود با چشمای عسلی. اولش خیال کردم شاید زن مراد باشه. ولی وقتی اونجوری بغلم گرفت گفتم حتما خواهر بزرگ مرامه. مرام که دید گیج و گنگ وسط حیاط وایسادم شروع کرد به معرفی کردن. اون زن بور چشم عسلی خاتون بود. نمیدونم چرا من خیال میکردم قراره با یه پیرزن قد کوتاه و اخمو یا لااقل کسی که یه خال گوشتی گنده کنار دماغش داره روبرو بشم. شاید چون تصورم از نامادری همچین شکل و شمایلی بود. اما این زن بیشتر شبیه حوریای بهشتی بود تا نامادری. با همه روبوسی کردم. همه خوشحال بودن، مخصوصا پدر مرام که دستور داد گوسفندی جلو پام زمین بزنن. اما میون اون نگاه‌های ذوق زده، نگاه خاتون عجیب سنگین و موشکافانه بود. طوری که یه جورایی لرز به تنم انداخته بود. همونجور که مرام میگفت، زنی بود چموش و زرنگ که سعی داشت سر از کار من و نوعروس در بیاره. دستم تا لحظه‌ای که خاتون اعلام کرد خانوما این اتاق، آقایون اتاق بغل، هنوز تو دست مرام بود. نگران نگاش کردم. شاید خودشم نگران تنها موندن من با خاتون بود که با خنده اعتراض کرد. مگه مجلس ختم زنون مردونش کردید؟ بابا نامسلمونا، میخوام پیش نوعروسم باشم. خاتون لبخند دلبری نشوند روی لبشو تا خواست چیزی بگه. مراد غرید. پسر شهری شدی و بی غیرت.
ما کی زن و مرد قاطی بودیم که حالا دومین بارمون باشه؟ دست مرام و فشار ریزی دادم و به زور انگشتم و از لای انگشتاش کشیدم بیرون و آروم گفتم عیب نداره مرام، من راحتم. دروغ میگفتم. مرامم خوب میفهمید که دارم وانمود میکنم. ولی چاره چی بود؟ خاتون دستمو گرفت و کشون سمت اتاق. نترس، موقع خواب میدیمش بهت. جوان بود و خوش‌بر و رو. شاید 40 سالش بود. همسن دختر بزرگ شوهرش. داخل اتاق که شدیم چادرش رو پرت کرد یه گوشه. هیکل موزون و قشنگش حتی با وجود بلوز دامن گشادم به چشم می اومد. جفت خواهرای مرا دور و برم میپلکیدن و حسابی هوامو داشتن. خدا مادرتو رحمت کنه. خان داداش گفت چی به سرتون اومده؟ گیج نگاشون میکردم که اون یکی گفت ماشاءالله چشمم کف پات. با اینکه نه اصلاح کردی نه آرایشی داری بازم خوشگلی. نمیدونستم مهتاب و یا مریم که این حرفو بهم زد. اما هر دو خواهرش مهربون به نظر میرسیدن. حرفشون تموم نشده یهو خاتون شروع کرد به حرف زدن. اما من انتظارم از مرام بیشتر از این حرفا بود. گفتم حالا یه دختر شهری میاره از این پاچه برمالیده ها. ولی این دختر انگار اصلا زبون نداره. راستی هم بی زبون بودم توی اون شرایط که حتی نتونستم در جواب این حرف خاتون اخم کنم. خواهر بزرگتر مرام که شاید هم سن و سال خاتون بود با سادگی دست به صورتم کشید و گفت وای نه، حیف داداشم نبود که با یه پاچه برمالیده عقد کنه. به خدا قسمت داداشم یه همچین چیزی بود. یعنی از خدا واسش همیشه همچین دختری میخواستم. خاتون پشتش نازک کرد و من دیدم سایه طلایی رنگ محو پشت پلکاشو. توی چشماشم سرمه کمرنگی کشیده بود. آرایش نرمی داشت که هیچ کدوم از زنای حاضر توی اتاق نداشتن. مریم همونی که حد زده بودم خواهر بزرگ مرام باشه، یکی زنا رو به هم معرفی کرد. ولی من نمیدونم چرا ناخودآگاه چشمم دنبال زن مراد میگشت. زنی بود هم سن و سال خودش، اما صورت ساده و بیالایشش کمی شکسته تر میزد. تو پر بود و خوشخنده. دلم به حالش میسوخت. از هیچ جا خبر نداشت و فارغ از غم دنیا با دلیل و بی‌دلیل قهقهه میزد که گاهی حرص خاتون رو در می آورد. گفتم خاتون. آخمان از خاتون که با تموم زنای اون اتاق فرق داشت. اونطوری که به نظر می اومد همه ساده بودن و یه رو. اما خاتون 1001 رو داشت. گاهی با خودم می گفتم نکنه اسم هوا و نامادری باعث شده که من بی‌دلیل روبروش وایسم و نسبت بهش جبهه بگیرم. ولی نه، گمون نکنم. مرامم تذکر داده بود که حواسم بهش باشه. رفتارش جوری بود که حس می‌کردم به مرام چشم داشته و حالا چشم دیدن منو نداره. ولی خاتون دست کم 15 سالی از مرام بزرگتر بود. اما ظاهر زیبا و آراستش در حد یه دختر 30 ساله بود. موقع شام که شد انتظار داشتم مرام بیاد و کنار هم شام بخوریم. ولی انگار خاتون کمر همت بسته بود تا منو اونقدر تنها گیر بندازه تا بالاخره بتونه زیر زبونم رو بکشه. سفره که پهن شد صدای مرامو از پشت در اتاق شنیدم. آبجی، عروس منو میگی بیاد؟ قبل از اینکه آبجی بخواد بیاد دنبالم خودم از جا پریدم. مرام با دیدنم گل از گلش شکفت و لبخندی به پهنای صورت زد. خوبی ارغوان؟ مریم وایساده بود و با ذوق نگامون میکرد. با خودم فکر کردم اگه خاتون نبود جمع خانوادگی مرام چقدر ساده و بیشیله پیله بود و من میتونستم بعد از عمری تمام احساساتی رو که دنبالش میگشتم اینجا پیدا کنم. سرمو پایین انداختم و گفتم آره، تو خوبی؟ مرام با خنده به مریم اشاره کرد. میگم آبجی، نمیشه تو اتاق کوچیکه واسه من و نوعروسم سفره بندازی؟ به وضوح تو حرکات و نگاه مریم دیدم که از این درخواست مرام قند ته دلش آب شد. معلوم بود حسابی خاطر این داداش کوچیکشو میخواست و واسه این روزا کلی انتظار کشیده بود. واسه همین با ذوق و شوق گفت آره قربونت برم. آره، الان میکشم. و این فرفره پا تند کرد و از اونجا رفت. هوا سرد بود. پا برهنه روی ایوون وایساده بودم و به مرام نگاه میکردم. رد اون مایه قرمز رنگی که جلوی پامون زمین زده بودن روی موزاییکای کف حیاط جا انداخته بود. نگاهم به اونجا بود که مرام گفت با همه آشنا شدی؟ دلهرت خوابید؟ سر تکون دادم و تا خواستم صدامو بیارم پایین و از خاتون بگم آبجی مریم صدامون کرد. داداش بیا اینجا. از اینکه قرار بود کنار مرام شام بخورم نه بقیه حسابی خوشحال بودم. از دور شدن ازش و تنها موندم با جمعی غریبه واقعا واهمه داشتم. مرام خوشحال دستمو گرفت و دوتایی راه افتادیم سمت اتاق. مریم در حالی که داشت تدارکات روی اون سفره سفید با گلای درشت قرمز رو تکمیل می‌کرد، برگشت و نگاهی به مرام انداخت. آبجی قربونه اون قد و بالات بره. ایشالا سفره عقد تو بچینم. مرام خندید و منم لبخند ملیحی تو هم با شرم زدم.
بعد از رفتن مریم سر سفره نشستیم که مرام گفت دیدیش قیافش با مامان مهنازم مو نمیزنه. میبینمش 2 برابر بیشتر دلم تنگ میشه براش. گفتم خدا حفظش کنه. کاش منم خانواده داشتم. خواهری، برادری، کسی که با دیدنشون یاد مامان نسرینم بیفتم. از اون سر سفره خودشو سر دادیم و کنارم نشست و دستشو دور بازوم انداخت و منو به خودش نزدیک کرد. آخ که چقدر این حمایتاش به دلم میشست. در برابر دست انداختنش دور بازوم و نزدیک کردن من به خودش هیچ مقاومتی نکردم و فقط چشمامو بستم رو تمام اتفاقاتی که افتاده بود و گذاشتم باورم بشه نوعروسشم. که یهو با صدای خاتون که در نزده وارد اتاق شده بود وحشت زده چشم باز کردم. مرام خان، ما دور هم جمع شدیم نوعروس تو رو ببینیم. تو برداشتی آوردیش تو هجده؟ والا گلی به جمالت. دست به کمر درست این طلبکاری حق به جانب تو چارچوب در وایساده بود و نگاه میکرد و من ته نگاهش حسادتی رو میدیدم که یه جورایی ترس به جونم مینداخت. مرام اما نه دست باچه شد نه حتی دستشو دور بازوم باز کرد و همونجور لب زد. خاتون، در واسه زدنه. خوبه برا من ادا شهریار رو در نیار. زشت مهمونون بیرون نشسته تو اینجایی پی عشق و حال خودت. زنتو شب میبردی تو اتاق تا صبح هر کاری میخواستی میکردی. خجالت زده و شرمگین لب گزیدم و تلاش کردم از مرام فاصله بگیرم، اما اون فشار دستشو دور بازوم بیشتر کرد. معلوم بود داره به تلاش میکنه تا لج خاتونو در بیاره. مهمونا که غریبه نیستن خاتون. شاممونا که خوردیم میاد پیششون. لحن مرام چنان محکم بود که خاتون دیگه جرئت نکرد حرفی بزنه و با اخم از اتاق رفت. به محض رفتنش حرصی ازش جدا شدم. این زن چرا همچینه؟ به خدا یه جوری رفتار میکنه انگار خاطر. نمیدونم این حرف چطور ناخودآگاه از زبونم بیرون اومد، اما باعث شد مرام که در حال سر کشیدن لیوان دوغش بود به سرفه بیفته. جای اینکه نگرانش بشم فهمیدم هول کرده و با نگاهی مشکوک سر زدم بهش که داشت تلاش میکرد با مشت زدن به سینه خودش راه نفسش رو باز کنه. وقتی دید کاری نمیکنم با چشمایی به اش نشسته از شدت سرفه نگام کرد. یه وقت نزنی پشتمو، دستت اوف میشه. بی توجه به لحن شوخش چشمامو ریز کردم. سعی نکن حواسمو پرت کنی. بگو این زن چرا اینجوریه؟ هان، این همه حسادت واسه چیه؟ خندید و گفت میگم، ولی نه الان. پس کی؟ با چشم به در اشاره کرد. وقتی از اینجا رفتیم تو فقط سعی کن باهاش دهن به دهن نذاری. خاتون از چیزی که فکر میکنی خیلی خطرناکتره ارغوان. این حرفمو ورود بی موقع شام اجازه نداد مرام حرفش رو ادامه بده و من تمام مدتی که مریم و مهتاب با سمون سفره میچیدن به مهتاب فکر کردم. به زنی زیبا و جوان که هم سر پیرمردی شده بود هم سن پدرش. ولی میدونستم از این قبیل اتفاقا توی روستاها زیاد میافتاد. واسه همین این مسئله ای نبود که بخواد فکرمو درگیر کنه، بلکه چیزی که عجیب شک به دلم انداخته بود و واسم سوال شده بود رفتار خاتون با من و مرام بود. رفتاری که زار میزد این زن به مرام چش داشته یا حتی داره. یعنی چیزی جز این نمیتونست باشه. شام اون شب کباب بره بود. خانواده مرام واسه شام حسابی سنگ تموم گذاشته بودن. موقع خوردن مرام تلاش میکرد فکرمو از خاتون دور کنه. فکری که تا قبل از رسیدنمون بده تمومش درگیر مراد بود و نگاه ناپاکش. اما حالا تمومش شده بود وقف خاتون. شام آروم و با تعلل خوردیم. انگار که جفتمون از دور شدن از هم واهمه داشتیم. بعد از 1 ساعت در اتاق ضربه‌ای خورد و کمی بعد مریم وارد شد. جالب بود که اعضای خانواده همه موقع ورود به اتاق در می‌زدن. الا خاتون. داداش، مهمونا یکم دیگه میرن. ارغوان جون رو میدی ببرم؟ جوری میگفت ارغوان جون رو میدی ببرم انگار ارغوان صندوق میوه‌ای بود که اختیارش دست مرام باشه. مرام خندید و گفت مگه چاره دیگه‌ای هم دارم. فقط خواهشاً زیاد خستش نکنید. کل روز از خونه بیرون بودیم، حسابی خسته است. مریم ذوق زده دستمو گرفت و بردم سمت اتاقی که 1 ساعت پیش اونجا بودیم. هنوز ولوله به پا بود. همه با هم حرف می‌زدن جوری که من متوجه حرف هیچ کدوم نمی‌شدم. ما بین مریم و مهتاب درست روبروی خاتون نشستم. اخماشون قدی در هم بود که ناخودآگاه منم اخم کردم. انگار باورم شده بود مرام شوهرمه و اون زن به شوهر من چش داشت. حالا کی قراره عقد دائم بکنید؟ با حرف خاتون یهو سکوت شد. حس کردم کل خانوما زور زدن به من و منتظر جوابن. هول شدم. ته دلم جوری خالی شد که حس کردم هر آن ممکنه بندو به آب بدم. خب من فعلا عذر دارم. خودمو کشتم تا همین چند کلمه از دهنم بیرون بیاد. مهتاب اما عین یه فرشته نجات به دادم رسید.
خان داداش که گفت ارغوان جون تازه مادرشو از دست داده. فعلا باید صبر کنیم. اومدم نفس راحتی بکشم که خاتون با نیشخند ادامه داد. خب اینجوری هم که خوبیت نداره. مرام جوونه و ارغوان بی کس و کار. میگم نکنه پس فردا دل پسرمون سرد بشه و پسش بزنه. اون وقت دختر دست خورده ی تنها به چه کار کسی میاد؟ وقتی گفت بی کس و کار چنان عرق سردی نشست روی تنم و لرزیدم که قابل توصیف نبود. این لرزش اما از سرما بود یا از شدت غم بی کسی نمیدونم. یا شایدم از اون حجم از نفرتی بود که به اون زن پیدا کرده بودم. اما سوالی که اون وسط واسم پیش اومد این بود که چرا هیچ کس متوجه طعنه تلخش نشد؟ چرا کسی بهش بر نگشت؟ چرا مهدا فقط سر تأسف تکون داد و مریم فقط لب گزید؟ به زن مراد نگاه کردم که میخندید. به من میخندید یا بازم بی دلیل. آب دهنم رو قورت دادم و سعی کردم خودم از پسش بر بیام و گفتم شما نگران نباش. من مواظب خودم هستم. درسته بی کس و کارم. ولی حد و حدود رو خانواده‌ام بهم یاد دادن. میتونم درست و از نادرست تشخیص بدم. ما هم فعلا فقط محرم همین. خاتون زرنگ بود. خیلی هم زرنگ بود. خیلی زرنگ‌تر از اون چیزی که من بچه سال فکر می‌کردم. از اونجای اینو میگم که حرفم تموم نشده، لبخند به لباش اومد و گفت یعنی هنوز زنش نشدی؟ تازه داشتم میفهمیدم قصدش از این بحث و بگو مگوها چیه. میخواست ته ماجرا رو در بیاره و بفهمه اتفاقی بین ما افتاده یا نه. بچه بودم و خیال میکردم که اگر بهم اتفاقی نیفتاده نجابت خودم رو ثابت میکنم و بهش میفهمونم همچی میکس و کارم نیستم. مهتاب اخ کرد و گفت وا خاتون، این حرفا یعنی چی؟ خوبیت نداره. اصلا پاشید جمع کنید بریم که این تفلکا خستن و وقت خوابه. از خدا خواسته پشت بند مهتاب از رو زمین بلند شدم و استکان چایی که جلوم بود رو برداشتم و راه افتادم سمت آشپزخونه. آشپزخونه اون سر حیاط بود. دلم می‌خواست هر چه زودتر شب تموم بشه و دیگه مجبور نباشم خاتون رو تحمل کنم. اما شبای روستا انگار چند برابر شبای تهران دراز بود. تو شلوغی آشپزخونه یه گوشه وایساده بودم و به رفت و آمد جمعیت نگاه می‌کردم و گاهی تلاش می‌کردم گوشه یه کارو بگیرم. ولی بیشتر تلاشم برای تنها نموندن با خاتون بود. تلاشی که دست آخر با رفتن عروسا و دخترا بی‌ثمر موند. همه شب بخیر گفتن و رفتن خونه هاشون. و حالا من موندم و زنی که انگار چشماش جادو میکرد. درشت بود و خوشحالت. درست این کاسه‌ای پر از عسل. اونقدر قشنگ که دلم میخواست ساعتها بهشون خیره بشم. ولی امان از زبونش. درست برعکس چشماش، زبونش تلخ بود. به تلخی جام زهر. گفتی کجا آشنا شدید؟ دلم نخواست بگم کارگر رستوران بودم. واسه همین گفتم دانشگاه. ابرو بالا انداخت و نیشخندی زد. باریکلا. پس نازی رو هم میشناسی؟ با شنیدن اسم نازی از زبونش ته دلم خالی شد. چرا این زن نازی رو میشناخت؟ دست با چه سر تکون دادم. سرشو نزدیک گوشم آورد و آروم گفت هیچ فکر نمی کردم اونو پس بزنه. بیا سر وقت تو. لحنش جوری بود که انگار میخواست لجمو در بیاره. به صورتش خیره شدم. به چشمای قشنگ و مکارش. به لبخند ظریف و زیرکانش. بچه بودم ولی حالیم بود که نباید بازی رو ببازم بهش. واسه همین عین خودش لبخند زدم. عشق همینه دیگه. حساب و کتاب سرش نمیشه. با شنیدن این حرف از من جا خورد. انگار انتظار نداشت همچین جوابی ازم بشنوه. واسه همین اخم کرد و رو گرفت ازم و من مطمئن شدم که قطعا ریگی به کفش این زن هست. شاید اگر رفتارش این مادر شوهرا بود میگفتم دختری از قوم خودش برای مرام زیر سر داشته و حالا تیرش به سنگ خورده. اما رفتار خاتون بیشتر شبیه هووها بود. همونقدر حسود و حساس، همونقدر زیرک. وقتی دیدم تونستم با جوابم دهنشو ببندم، گردن راست کردم و لبخند به لب آوردم. با اجازهتون من دیگه برم. مرام منتظره. این حرف دیگه تیر خلاص بود. لحظه آخر دیدم که نگاهش به اون نشسته. ولی من سر نترسی داشتم. تو دلم احساس پیروزی می‌کردم، تو جنگی که حتی خبر از شروعش هم نداشتم. مرام توی حیاط با پدرش سرگرم حرف زدن بود. پیرمرد از خوشحالی سر از پا نمی‌شناخت. بیا دخترم. بیا که خوش موقع اومدی. بیا دست شوهرتو بگیر ببرش که مغز من پیرمرد خورد اونقدر حرف زد. با خنده دست مرامو توی دستم گذاشت و هولش داد سمتم. برید بخوابید. شبتون بخیر. راه که افتادیم سمت اتاق کوچیکه هنوز ته دلم شاد بود. شاد از برنده در اومدن، از کلکلی که خاتون به پا کرده بود. مرام در اتاقو باز کرد و کنار کشید تا من اول وارد اتاق بشم. به محض اینکه وارد اتاق شدم اما نگاهم میخرخت خواب دو نفره وسط اتاق شد و
انگار یه سطل آب یخ روی سرم خالی کردن. چرا اصلا به اینجا یه ماجرا فکر نکرده بودم؟ اصلا قرار بود من اون شب توی اون اتاق کوچیک با مرام چطور تا صبح سر کنم؟ منی که تا شب قبل تو خونه مرام تو اتاق جد در و چند دور قفل می‌کردم تا بتونم راحت بخوابم. لحافی مروارید دوزی شده و نو، ولی نه به قشنگی لحافایی که مامان میدوخت وسط اتاق بود. رنگ سرخ مخملش زیر مرواریدای ریز و درشتی که روش دوخته بودن کمتر به چشم می‌خورد. مرام که انگار بدتر از من از دیدن اون صحنه جا خورده بود کنارم ایستاد و با خجالت و شرم و البته کلافگی دستی تو موهاش برد و گفت راستش فکر اینجاشو نکرده بودم. پس اونم مثل من بود. منم فکر اینجای قضیه رو نکرده بودم. یعنی اونقدر از وقتی که رسیده بودیم درگیر کلکل با خاتون شده بودم و فکرم درگیر اون بود که اصلا به این موضوع فکر نکرده بودم. نگاهمو از لحاف گرفتم و جوری مستحصل نگاش کردم که یهو زد زیر خنده. به خدا نمیخورمت. چرا یه جوری نگاه میکنی انگار جن دیدی؟ هیچ نگران نباش. من میرم رو زمین میخوابم، تو راحت رو همین لحاف بخواب. مگه قراره تا صبح کسی بیاد اینجا؟ من اون سر اتاق، تو این سر اتاق. خیالت راحت. راضی شدی؟ بعدم سری دوید و متکایی از روی رخت خواب برداشت و برد اون سر اتاق انداخت و گفت آهان، راضی شدی؟ گفتم اما آخه میخواستم بگم سختمه تا صبح توی اتاقی به این کوچیکی زیر یه سقف ها تنها بخوابم. نه واسه این که ازت بدم میاد یا ازت میترسم، فقط واسه این که میترسم یه وقت این حسی که بهت پیدا کردم کار دستم بده. ولی نگفتم. مرام که نمیدونه تو دل من چی میگذره اخم ریزی کرد. ارغوان، باور کن اونقدر هم که فکر میکنی کثیف و نامرد نیستم. لحنش کمی دلخور بود. خجالت زده لب گزیدم و تو سکوت پالتو و شالمو در آوردم. مرام پشت بهم وسط اتاق وایساده بود. چیزی نگفتم و با همون شلوار کتون و بلوزم خزیدم زیر لحاف. مرام با همون قیافه دلخور رفت سمت چراغ اتاق و خاموشش کرد. و درست این من کاپشنشو در آورد و با همون شلوار و پیراهنی که اومده بود سرشو گذاشت روی بالششو گرفت خوابید. زمستون بود و خونه روستایی و از درز پنجره ها سوز سرما می اومد. بخاری رو آخرین درجه کار میکرد ولی هنوزم سرما رو حس میکردم و من خوب میدونستم که بخواد تا صبح اینطور بخوابه قطعا یخ میزنه و سرما میخوره. معلوم بود که سردشه، اما به خاطر من رفته بود اون کنج خزیده بود و جوری وانمود میکرد که انگار سردش نیست. ولی من از فرم خوابیدنش متوجه شده بودم که حسابی سردش شده، اما عین تمام روزای گذشته داشت در حقم مردونگی میکرد. دل کردم که باشم لحافو بردارم و ببرم روی اون بکشم. یه دلم میگفت بی خیال شو، ممکنه بعد برداشت کنه، اما دلی که بهش باخته بودم نمیذاش بی خیاله چون باطمه زدنش از شدت سرما بشم. واسه همین تصمیم گرفتم خودم پالتومو بپوشم و لحافو بندازم روی اون. و اینطور شد که پا شدم و لحافو بردم و آروم نیمخیز شدم و انداختمش روش. دستم اما هنوز تو هوا بود که چرخید سمتم. خدا رو شکر کردم اتاق اونقدری تاریک بود که نبینم چه جوری نگام میکنه. خدا خیرت بده. داشتم قندیل میبستم، اما اینجور که نمیشه. خودت سرما میخوری و یخ میزنی. آروم گفتم من پالتوم تنمه. اون تشکم میکشم کنار بخاری و نزدیک اون میخوابم. پاشو سر جاش نشست و گفت اصلا بیا یه کاری بکنیم. 2 متکا میذارم وسطمون، این ور اون ورش میخوابیم که تو هم لحاف داشته باشی. ای خدا بگم این خاتون رو چی کار نکنه که 2 پتو اضافه داخل این اتاق نذاشته. اینو گفت و سری پا شد رفت و 2 از متکاهایی که به عنوان پشتی دور تا در اتاق چیده شده بود و برداشت و آورد و گذاشت وسط تشک 2 نفره. بالش خودش رو هم از اون ور برداشت و آورد و گذاشت این ور تشک و گفت نگاه کن، اینجوری هم تو گرم میمونی هم من. به روح مادرم قسم، قول میدم انگشتم بهت نخوره. تا صبحم بر نمیگردم اون سمت، رو به دیوار میخوابم. بعدم ادامه داد این لحافو مامان خدا بیامرزم برای شب عروسیم دوخته بود. کاش میشد واقعا واسه شب عروسیم ازش استفاده کنم. غم تو صداشو که شنیدم و قسم جون مادرش رو دیگه مقاومت نکردم. آروم رفتم اونور متکاها، سرمو روی بالش گذاشتم و گوشه لحاف روم کشیدم. اما از اینکه تو این فاصله یکم مجبور شده بودم کنار راد بخوابم، قلبم تون تون میزد. چی داشت به سرم میومد نمیدونم. هرچی بود این یه حس تازه بود. حسی که تا اون روز تجربهش نکرده بودم. آره، من داشتم مبتلا میشدم به درد عشق. اونم درست تو زمان و مکانی که نباید. سکوتم رو که دید پا شد و سر جاش نشست و گفت ارغوان. بله. تو هنوزم از من بدت میاد؟
انگار داشت سوالی رو میپرسید که جوابش رو از قبل میدونست و فقط دلش میخواست از زبون من بشنوه. باید چی کار میکردم؟ خودم رو سفت میگرفتم و وانه میدادم یا ول میکردم اون تهمونده غرور رو دل میدادم به اون کارگر قالیشویی که یه روزی به چشمم تنها کمبودش پول بود و حالا جوری دل باخته بودم بهش که کمبودی حس نمیکردم. من هیچ وقت از تو بدم نمیومد. من از همون روز اولی که تو رستوران دیدمت ازت خوشم اومد. ولی تو خیالم میخواستم با یه پسر پولدار وصلت کنم که مادرم رو نجات بدم. وا دادم. لگد زدم زیر تهمونده غرورم و جار زدم که دل بهش باختم. اینو گفتم و منتظر موندم ببینم عکس العملش چیه. اما هیچ صدایی ازش نمیومد. وقتی اعتراف کردم منتظر بودم تا واکنش خاصی نشون بده. نمیدونم. لبخند گل و گشادی بزنه یا ذوق وافر. ولی هیچ کاری نکرد و هیچ صدایی ازش نیومد. با خودم گفتم نکنه باورش نشده. یا شایدم اون خاطره یک کسایی تو خونه بابک نذاشت که ابراز علاقم به کامش خوش بیاد. که بی حرف خزید زیر لحاف و همین باعث شد که تن من به لرز بیفته و بغضم بگیره و دلخور بشم. چرا هیچ واکنشی نشون نداد؟ چرا وا دادم بهش؟ بعد از این رفتار مرام تا خود صبح خواب چشمم نیومد. مرامم تا خود صبح بیدار بود و تو نیمه خودش غلط میزد. اون دیگه چش بود. اون داشت به چی فکر میکرد. هوا که روشن شد نشست رو رخت خواب و آروم زمزمه کرد. عجب شب مزخرفی بود. لحافو کشیدم روی سرم و گریه کردم. احساس تنهایی و بیکسی بیشتر از قبل هم چیره شده بود. چند لحظه بعد صدای باز و بسته شدن در اتاق نشون داد مرام رفته. کلاف لحافو زدم کنار و 2 ماتکایی که بینمون بود و برداشتم و پرت کردم سمت در. مزخرف خودت. اشکام بی دلیل میریخت. نمیدونستم دردم دقیقاً بی‌اعتناییه یا چیز دیگه. حال داغونم فقط ورود بی موقع و بی اجازه خاتون، اونم کله سحر رو کم داشت. پاشو ارغوان، چقدر میخوابی؟ پاشو کلی کار داریم. الان دخترها با ماما میرسن تو هنوز خوابی. همینجور که رگباری حرف میزد نگاهش روی رخت خواب 2 نفره میچرخید. چی داشت میگفت کله سحر؟ ماما کی بود؟ ماما چی بود؟ دخترها واسه چی داشتن میومدن؟ وقتی دید از سر جام تکون نمیخورم لحافو کشید کنار و شروع کرد به جمع کردنش و گفت چرا هاج و واج نگاه میکنی ارغوان؟ دیالا جون بخور. مجبور نبودی شب انقدر بیدار بمونی که حالا چشمات از شدت خستگی باز نشه. خوب ادعات میشه کاریت هم نکرده. گرچه همه چی یکم دیگه معلوم میشه. تازه داشت دوزاری میافتاد. یعنی قرار بود ماما بیاد منو معاینه کنه که این جماعت بفهمن نامزد مرام دختر پاک و دست نخورده ایه. اصلا مگه تو این دوره زمونه هنوزم از این مسخره بازی‌ها بود؟ من داشتم چی کار میکردم با خودم؟ مرام ارزش این همه خورد شدن غرور و شخصیتم رو داشت. تو ذهنم 1000 سوال بود که خاتون دستمو گرفت و به زور از روی تشک بلندم کرد. پاشو دیگه، چرا اینقدر شلی؟ معلوم نیستی شبها چی کار کرده که این حال و روزته. لحنش پر از کینه و حسادت بود و دل من پر از دلخوری از کسی که به خاطرش این همه نیش میخوردم. عصبی دستمو از توی دستش کشیدم بیرون و گفتم ولم کن ببینم. ماما چیه دیگه؟ یعنی تو نمیدونی ماما کیه؟ ماما یه زنه که میاد معاینت کنه. خجالت نکش. کل دخترای این ده رو خودش قبل از عروسی معاینه کرده. حتی منو. اینجا رسمه. اگه نمیدونی بدون. با چنان غروری گفت حتی من که انگار به واسطه این معاینه به کجا رسیده بود. هرسی پسش زدم و پالتومو از روی زمین برداشتم تا تنم کنم و گفتم من از دخترای روستای شما نیستم که بذارم هر کاری دلش خواست بکنه. ما از این رسم و رسوما نداریم. مگه عهد عتیقه. و شالم رو سرم کردم و خواستم از اتاق بیرون برم که سینه به سینه پیرزنی قد بلند و اخمو در اومدم. مریم و مهتاب و صدیق زن مرادم پشت سرش بودن. ایوا ارغوان جون، کجا داری میری؟ فخری ماما تازه اومده. به صورت بشاش و خنده روی صدیق نگاه کردم و بعد ملتمسانه به خواهر بزرگ مرام. چی میگه این زن؟ ماما واسه چی آخه؟ ما از این رسما نداریم تو شهرمون. این رسم و رسومات واسه 100 سال پیشه. نه الان. ستم از بغض میلرزید. تنها و غریب میونه اون قوم گیر افتاده بودم. مهتاب بغلم کرد و گونمو بوسید که هیچ خوشم نیومد و بیشتر لجم گرفت و پسش زدم. قربون ریختت بشم. این رسم ماست. همه عروسا معاینه میشن. 100 سال پیش و 1 سال پیش هم نداره. این رسمه و از قدیم بوده. عیبش چیه؟ عیبش این بود که من حتی اگه عروس این خانواده هم بودم دوست نداشتم اینطور برخوردی با هم بشه. خصوصا که عروس این خانواده نبودم و نمیتونستم راستش رو بهشون بگم.
عیب دیگرش هم این بود که دلم نمیخواست بیشتر از این به پای بازی کردن این نقش تاوان پس بدم. چشمم از هجوم اشک میسوخت، ولی تلاشم رو میکردم که اشکی روی گونم نچکه. به سقف اتاق خیره شدم و نفس عمیقی کشیدم و گفتم میخوام با مرام حرف بزنم. اون اگه بفهمه میخواید همچین کاری با هم بکنید قطعا نمیذاره. حرفم تموم نشده صدای پوزخند صدادار هاتون رو شنیدم و پشت بندش حرفی که از دهن مریم در اومد و قلبمو به درد آورد. مرام تو حیاط منتظر جواب ماماست. باورم نمیشد. مرام چرا باید همچین کاری میکرد با من؟ مگه تموم این اتفاقا یه بازی نبود که خانواده‌اش دست از سرمون بردارن؟ پس معاینه من به چه کارش میومد؟ نکنه اون حرف دیشبم کار دستم داده بود. نکنه اون ابراز علاقه رو گذاشت به پای میل دلی من به واقعی شدن این بازی و اینجوری انداختم وسط اینجا. خاتون دستمو گرفت و کشوندم سمت تشک. دختر، مگه به خودت شک داری؟ چرا انقدر دست میکنی؟ بیا تو، بذار فخری ماما کارشو بکنه. یه جوری نگاه میکرد انگار مطمئن بود ریگی به کفشمه و قراره با معاینه فخری ماما کاسه زیر نیم کاسم بزنه بیرون. درونم جنگی به پا بود میون دل و عقل و غرور و شعورم. دلم با مردی بود که به خیالم داشت در حقم نامردی میکرد و عقلم با تمام توان میگفت طلایی که پاکه چه منتش به خاکه. غرورم که دیگه چیزی ازش به جا نمونده بود، اما شعورم میگفت این جماعت حق ندارم وایسن و تماشا کنن چجور شخصیتم خورد میشه. آخر سرم توی اون جنگ دل و عقلم دست به دست هم دادن و پیروز میدون شدن. عقل میگفت بذار دهنشون بسته بشه، علل خصوص دهن خاتون. دلم میگفت اما شاید با این معاینه قرار این بازی واقعی بشه. اما مرام چرا به من شک داشت؟ چه سوال مسخره‌ای. خب هر کس دیگه‌ای هم جای مرام بود بعد از اینکه من اونجوری تو خونه ی رفیقش میدید حتما با خودش همینطور فکری میکرد. با همین حرفا خودم رو توجیه کردم و سپردم به فخری ماما. اما قبلش از بقیه خواستم برم بیرون، به جز خاتون که سرسخت‌تر از اونی بود که بشه از اون اتاق بیرونش کرد. لحظات نفرت انگیزی که حس می‌کردم تمام غرور و شخصیت و آبروم زیر سوال رفته بالاخره تموم شد و فخری ماما با صدایی نخراشیده رو کرد به خاتونی که دست به سینه وایساده بود و بر نگاه می‌کرد. گفت عروستون پاک خاتون، شیرینی من یادتون نره. حرفش تموم نشده لایه در باز شد و مهتاب و مریم و صدیقه خودشونو انداختن تو اتاق. مهتاب از ته دل کل کشید و مشتی نقل که تمام مدت توی دستش نگه داشته بود پاشید رو سرم. خاتون اما حسابی اخماش تو هم رفته بود. صدیقه به مهتاب و مریم تبریک میگفت و تو اتاق ولوله‌ای به پا بود. ولی من هنوز نگاهم به نگاه خاتون بود که به اون نشسته بود. حتما منتظر بود ماما بگه من دختر نیستم و اون با خیال راحت جار بزنه تازه عروس مرام دست خورده است و این نامزدی خیالی به هم بخوره. فخری ماما که قصد رفتن کرد اخمامو تو هم کردم. اون لحظه هم خوشحال بودم که پوزه خاتون رو به خاک مالیدم، هم ناراحت از اینکه به شخصیتم توهین شده بود. فخری ماما دوباره طلب شیرینی کرد که مریم از اتاق رفت بیرون و چند لحظه بعد برگشت. چند تا اسکناس هزاری لوله شده گذاشت تو مشت فخری ماما و گفت اینا رو شادومات داده. ایشالا شیرینی بعدی مال بچه دار شدنشون. به در نیمه باز اتاق نگاه کردم و مرامی که از لای در پیدا بود. سر به زیر کنج ایوون نشسته بود. فخری ماما تشکر کرد و رفت. مریم و مهتاب صورتمو بوسیدن و صدیقه به دست دادنی اکتفا کرد. وقتی همه رفتن من موندم و خاتون که هنوز خودش رو پیدا نکرده بود. با حرص گفتم راضی شدی؟ سینه به سینه‌اش ایستاده بودم. سعی کرد خودش رو جمع و جور کنه و به سختی تونست بگه میدونستم عرضه نداری از پس تب گرم این پسر بر بیای. همون اول که دیدمت فهمیدم بی دست و پایی. نمیدونم مراد چی دیده بود ازت که اونجوری میگفت. حیف از این پسر که خاطرخواه تو ماست شده. کلمه به کلمه این حرفاش پر از شک و شبهه و سوال بود. خاتون حد و اندازه تب و گرمای مرامو از کجا میدونست؟ مرام چی گفته بود بهش؟ مغزم داشت منفجر میشد و تا خواستم دهن باز کنم و سوالی بپرسم در اتاق باز شد و مرام با صورتی سرخ وارد اتاق. دلخور نگاش کردم که نگاه ازم دزدید. خاتون اما لبخندی زد. مبارک مرام خان. فقط موندم چجوری تونستی خودتو کنترل کنی وقتی با هم توی خونه زندگی میکنید؟ نکنه که حرفش تموم نشده مرام با حرص هجوم بر سمتش. اون افکار لجنی که تو ذهنته فقط مختص خودت زنی که یه همه جایی. به پر و پای ما نپیش که دهم وا میکنم و رسوات میکنم. هاج و واج نگاشون میکردم. این مرام هیچ شبیه به مرامی نبود که میشناختم. رفتارش با خاتون اصلا شبیه به رفتارش توی جمع نبود. این حجم از عصبانیت و خشم برای چی بود؟
چه رازی پشت رابطه اون و خاتون بود. خاتون به وضوح ترسید و رنگ باخت، ولی با خنده‌ای ساختگی رفت سمت در. اما لحظه آخر انگار نتونه خودشو کنترل کنه، برگشت و زل زد تو چشمای مرام و گفت: با من درست حرف بزن بچه. میدونی که اگه بخوام کاری میکنم که آقات اسم تو از تو شناسنامش خط بزنه. اینو گفت و دیگه منتظر جواب مرام نمون و سریع از اتاق خارج شد. چند دقیقه از رفتن خاتون میگذشت، ولی من هنوز مات و مبهوت وسط اتاق وایساده بودم و به اتفاقات همین نیم ساعت اخیر فکر میکردم که مرام دستمو گرفت و من تازه یادم افتاد که چقدر ازش دلخورم. اون حجم از دلخوری که از شب قبل ازش داشتم با کوه دلخوری اتفاق امروز دست به دست هم داده بودن و حالا منتظر فوران بودن. اخمایی در هممو که دید گفت: خوبی؟ قاطع گفتم: نه. نپرسید چرا خوب نیستی و همین سر به زیر انداختنش یعنی که میدونست چرا خوب نیستم. ببخش. باشه. نمیبخشم. تو حق نداشتی با من این کارو بکنی. تو حق نداشتی واسه طبیعی شدن نقشت اینجوری پا روی غرور من بساری. صدام از بغض و خشم میلرزید و قد یه مو فاصله داشتم تا های های گریه کنم. انتظار داشتم التماس کنه و بگه غلط کردم. بگه چاره‌ای نداشتم و مجبور شدم این کارو بکنم تا خاتون دست از سرم برداره. ولی با حرفی که زد دنیا رو سرم خراب شد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.